سلام و عرض ادب، چطورین؟ خوش اومدین به قسمت 14 از مجموعه بررسی ها. علی درویشی هستم و اینجا هرمان گرافیکه. 2 بیلبورد رو میخوایم بررسی کنیم. بیلبورد اول، این بیلبورد شهریه. یه عده ممکنه بگن تصویر پر از جزئیات، یه سری چیزا کوچیک فلان. این بیلبورد بر بیلبورد مناسب نیست. بیلبوردی که تو سطح شهر استفاده میشه، چون تو سطح شهر گیر نمیدیم به عکس. اتفاقا عکس خیلی خوبی از نظر من، چون یه حال و هوایی داره که برای خیلیا ممکنه یه سری خاطرات رو زنده کنه. بچهای دهه 50 دهه 60 50 بیشتر 40 خیلی هستن که خودشون فرش میبافتن تو روستا که زندگی میکرده. یه حالتی هم هست که اون قدمت رو نشون میده تصویره، به عکس گیر نمیدیم. بیاید سمت چپ، ما یه فضای مربعی شکل داریم. از ما زیاد شنیدی، خیلی جاهام دیدی. اصلا شما محاله برید طرح خوب ببینی، مثلا ببینی که اطلاعاتش چسب لب است. هر طرحیا از کارت بگی تا بیلبورد و کاتالوگ و هر چی، ببینی که اطلاعات و متن‌ها نزدیک لبه. این فاجعه است. الان اینجا شما میگی این جدول که تو لبه نیست، چی رو داره میگی؟ این فاصله داره دیگه، چی رو داره میگی؟ توی این جدول این اطلاعات چرا باید چسب این جدول باشه؟ حس خفگی داره میده. بعد اصلا از این حساب و اینا بگذریم، رو خواناییش تاثیر میذاره. پس توی کادرها اصلا این کادر رو از اینجا بردار، بیا بذار وسط، دور تا دورش خالی بمونه. بازم این مشکل رو داره. این نوشتار توی این کادر چسب لب است، این باید فاصله بگیره. این یه مورد بعدی، ببین یه باندی داره این که با این هم بانده. این لوگو یهو کوچیک شده. اینی که میخوام بگم وحی منزل نیستا، ولی خب لوگو دیگه برای این برنده، این چهره برنده یه ذره دیگه بزرگتر می‌کردی هم باند میشد، با این چه اتفاقی میفته؟ جا هم که داری، پس بزرگش می‌کنی. و مورد بعدی خیلی مهمه، خوب گوش بدین. اینو من بارها به دفعات دیدم جای مختلف. شما فضایی داری، یه اطلاعاتی داخلش می‌خوای بچینی. حله، چرا فضای خالی رو میدی تو طرح؟ چرا یه عدتون فکر می‌کنین وقتی چیزی اینجا نیست تأثیری نمی‌گذارد؟ در دیزاین تو خیلی از کارها فضای خالی وزن داره. چیزی اینجا نیست ولی وزن ایجاد میکنه. همین خالی بودن وزن ایجاد میکنه. اگر این وزن نداشت چرا انقدر به چشم میومد اینجا؟ شما این کار نگاه میکنین اصلا رو اعصابه. این فضای خالی اینجا و اینجا رو اعصابه. بالا پایین فضا کم، کیپ، اینجا رو زیادش کردیم. نکنین از این کارو. اینا رو نزدیک‌تر کنین، فضا رو بدیم بالا پایین. توی متن هم همینه. چرا توی این متنی که شما توی مجله ها و اینور اونور جای مختلفی می‌بینی، چرا فاصله خط‌ها زیاد نمیشه؟ فاصله خط‌ها رو از اینجا بیشتر که زیاد کنی، یه فضایی اونجا ایجاد میشه که این وزنش خیلی بالاست. این اذیت میکنه. اینجا هم همین. و اینکه این رنگ زمینم رنگ فرش بهشتی نیست، رنگ برندشون روشن‌تره بنفشش. این تغییرات رو اعمال می‌کنیم ببینید چه اتفاقی میفته. چند بار قبل و بعد می‌کنم، دقت کنین. داخل این کادر رو ببین، حالا درست شد. الان یه فاصله‌ای داره، می‌بینی؟ رو خواناییش تاثیر میذاره. این فاصله های زیادی که این بین بود ببین جمع شد، بر دیگه اونقدر حس نمیشه. لوگو بزرگتر شد، همبان شد، اصلا اینجا مرتب شد. یه نظمی ایجاد میشه وقتی این همبان میشه. و لوگو هم هست، چیز چرتی نیست که بگیم الکی بزرگش کرد. و این فضاها هم بیشتر خالی شد. اینا. بریم سراغ بیلبورد بعدی. اینجا یک بیلبورد شهری یا استرابورد. الان یه عده که درس خوندن میان میگن ای آدم بی سواد، بیلبورد شهری نمندی، استرابورد درسته. استرابورد، بدونین در جریان باشین، اسمش استرابورد هست دوستان. این هنرجوی ما عکس گرفته و اومده برای اینکه خودشو به چالش بکشه، یک بازطراحی داشته باشه. یه نگاهی بهش بندازیم. اول براشون خیلی مهم بوده از سال نو تا سال نو، احتمال خیلی زیاد اسلوگانیه که نزدیک عید یا در ایام عید اینو رفتن لوگوشونه، یه عکسی آوردن، سبک دلخواه من، شاید اون شعارشونه، سبک دلخواه من. شعار با اسلوگان فرق میکنه. همین الان یک موضوعی بهت دادم که اگه نمیدونی بری سرچ کنی. به احتمال خیلی زیاد خودم یه محتوایی در موردش میسازم. حالا تا اون موقع میتونی بری سرچ کنی. تصویر که هیچ ربطی نداره. ببین خانه چوبه. من تو این عکس واقعا هیچ چیز چوبی نمیبینم. حالا بریم ببینیم هنرجوی ما چیکار کرده. و این تری که برام فرستاد چی بوده؟ این کارو فرستاد. این قسمت سفیده. این تصویر بهتر از اونه ولی کوچیکه. در بیلبوردها و در استرابوردهای شهری به کارهایی که کلا تو سطح شهر شما کار می‌کنید، تصویر خیلی مهمه. خیلی زیاد نسبت به بیلبوردهایی که توی اتوبان‌ها و بزرگراه استفاده میشه. تصویر کوچیکه. تصویر بهتره ولی کوچیکه. ببین اینجا شما کلی چیز میز چوبی می‌بینی. ولی کوچیکه. تصویر باید بزرگتر شه. چرا حالا تصویر کوچیکش کرده؟ جا نداشته برای اینکه لوگو رو استفاده کنه. کوچیک کرده لبه ایجاد بشه، لوگو رو بذاره. بعد لوگو رو بعد جای گذاشته. خیلی دیگه تو کنجه. توی همچین طراحی‌هایی توی بیلبوردها اینا من همیشه خودم 20 سانتو دارم. دیدی تو کارهای چاپی کوچیک میگن
حواست باشه نیم سانت باشه، نره تو لبه ها، نیم سانت رو داشته باش تو برش نره. اینجا هم همینه، قرار نیست این برش بخوره، ولی شما دیگه فاصله بگیری 20 سانت رو داشته باش از لبه ها. و عکس مدلش جوریه که اگه بزرگش کنیم خودش یه فضای سفیدی داره که بتونی لوگو رو اونجا استفاده کنی. کی گفته حتما باید لوگو خارج از تصویر شما؟ یه سری جا اصلا لوگو رو بذار تو عکس، میبینی جاهای مختلف دقت کنیم بعد میبینی همچین حرکتی. از سال نو تا سال نو متفاوت خرید کنیم مهم بود. اینجا هم بولتر کار کرده و اطلاعات رو اینجا آورده. به اطلاعات دقت کنید، ببین ستاییه و احتمالاً سایت مهمتر بود اونور که یه باکسی آورده یا نه خواسته این کارو کنه، بگی یه باکسی بیاریم که این ستا دید بهتری داشته باشه. چجوری؟ وقتی ستاپ توی یه رنگ و یه حالت چیده میشه یه ذره شاید سخت بشه، همین که یکیشون فرق میکنه که معمولا وسطیه تمایز ایجاد میشه. کار قبلی رو ببین، این که لوکیشنه، اینم که شماره است. سایت رو خالی نیاورده، اینجا یه باکسی انداخته پشتش. هم به دید این دوتا کمک میکنه هم به دید خودش. توی بررسی قبلی هم فکر کنم این موردا بوده، این موضوع بوده، ما اومدیم توی یکی از کارامون یا اینجاست تو بررسی اینستاگرام ماست، توی هایلایت بررسی‌ها اطلاعات زیاد شده بود، یکی در میون رنگا رو عوض کردیم که دید بهتری داشته باشه. اینجا هم همین کارو کردیم، یه باکسی اومده میتونستیم باکس رو فیل بده که این اتفاق بیفته. حالا کاری ندارم. ببین فضا حیف شده، خیلی این بزرگ شده، خیلی این بزرگه، تصویر کوچیک شده. گفتم تصویر مهمه، میتونه تصویر بزرگتر بشه و اینا کوچیکتر بشه و رو رنگش هم یه تغییری داشته باشیم. خانه چوب و هنر، خب رنگ تیره نسبت به سفید به نظرم بهتره. یه رنگ تیره، یه قهوه‌ای تیره مثلا که بشه حداقل توش یه کارایی کرد، مثلا یه بافتی اجرا کنیم، یه بافت چوبو توش داشته باشیم. درسته این چیزا شاید تو نگاه اول به چشم نیاد، ولی گفتم اون منطقه‌ای که مثلا ترافیک توره یا تو سطح شهره شما از فاصله نزدیک این رد میشی، حس خوبی داره. ببین بافت و تکسچرها یکی از اون چیزایی که در دیزاین خیلی خوب حس رو منتقل میکنه. استفاده کنین دیگه، خانه چوب و هنر دیگه. پس رنگش رو تیره میکنیم که هارمونی بهتر، خیلی کنتراست ایجاد نشه. اینا همه چی مثلا این رنگ، این فضا قهوه‌ای و ایناست، نسکافه‌ای، بکمونم میبریم به همون سمت، متنمونم همینجوری کوچیک‌تر میشه، عکس بزرگتر میشه، لوگو میاد داخل، بافتو میذاریم، ببینیم چه اتفاقی واسش میفته. تغییر میکنه، قبل و بعدش میکنم ببینین. خب اینجا اون بافته خیلی پیدا نیست. ببین من عکسی که برداشتم یه عکس بی‌کیفیتی بود، یعنی یادشون رفت تو بر من فایل بفرستن. این بافتی کم زوم کنم، این بافت قطعاً دیده خواهد شد تو سطح شهر. خیلی هم کنتراستش زیاد نیست که به ترس زدن بزنه ولی دیده میشه. میبینین بافتو شاید کیفیت ویدیو شما پایین آوردید، مثلا بذاری روی 1080 یا 720 برای چند ثانیه، این بافتو میبینی، این حالت چوب رو اینجا میبینی. خب رنگش اومد توی تم، رنگ زمین، عکس بزرگتر شد. حالا درسته این عکس حالا شما میبینی، این ظروف چوبی یا این چوبونبا رو اینجا میبینی، لوگو رفت اونجا، اندازش هم خوبه. از سال نو تا سال نو متفاوت خرید کنید، اسلوگان بود که کاملا دیده خواهد شد و اطلاعات این پایین، اندازه‌شون هم خیلی عالیه. تازه نسبت منتر اولی شمارم بزرگتر کار شده. اینم یه باکسی براش گذاشتیم. یه اشتباهی که اینجا، یه چیزی که جا مونده، این نوشتار دیگه سفید نباشه، این نوشتار رنگ این زمینه باشه روی این باکس که دیده بشه. الان کنتراست کمه، گفتیم این باکس رو میارم که دید داشته باشه دیگه. این نوشتار رو رنگ زمینه در نظر بگیر که کار اینجا تمام بشه. این خط هم دارین میبینین که چقدر خوب استفاده شده دیگه. توی بررسی قبلی بوده ها، 100% ایشون این بررسی ما رو دیده که اینجا استفاده کرده. اگر این خط رو حذف کنی اصلا یه آشی میشه برای خودش ها، اصلا تو باند با اون نیست، خیلی نامرتب و داغون و قاطی پاتی میشه. همین خط رو ببین چه استفاده اینجا داره. قسمت قبلی دیگه گفتم این خط چیه، اصلا الکی آوردی خط رو با منظور بیاری. اینه، اینجا خط به درستی استفاده شده، یه باکسی ایجاد شده که همبان میکنه این رو با نوشتار بالا و مرتبه، به هم ریخته و قاطی پاتی دیگه نیست. و این میشه طرح نهایی. با اون طرح اول میخوایم مقایسهش کنیم، چند بار قبل و بعد کنیم ببینیم. این طرح اول بوده، این هم زمینش تیره بوده ها. حالا اینجا سایزم یکم ارتفاعش بیشتره، ممکنه سایزهای مختلفی داشته باشه این استرا بوردا. امیدوارم که تو این قسمت هم نکات کاربردی یاد گرفته باشیم. خیلی مخلصیم، تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.